برای روم گلادیاتورها و سزارها رو زنده کردن. برای یونان اسپارتانها و فلاسفه‌شون رو به تصویر کشیدن و برای مصر اهرام و فراعنه بازسازی شدن. اما برای ایران، برای اولین ابرقدرت تاریخ، برای امپراتوری که 44% جمعیت جهان رو زیر پرچمش داشت، فقط سکوت کردن. سکوت. چطور ممکنه تمدنی که کوروش کبیر، داریوش بزرگ و خشایارشا رو به جهان معرفی کرد توی سینما اینقدر غایب باشه؟ این یک غفلت ساده نیست. این یک پارادوکس تاریخیه. یک امپراتوری فراموش شده. امروز میخوایم بگردیم و ببینیم چرا این اتفاق افتاده و چرا باید تغییر کنه. و چالش اولی که با اون مواجه میشیم هزینه نجومی و ریسک تجاریه. بیایید واقع بین باشیم. ساختن ایران باستان مثل ساختن یه فیلم معمولی نیست. این پروژه یه عملیات نظامیه. از بازسازی تخت جمشید گرفته تا ارتش جاویدان و لباسهای دقیق، زبانهای باستانی و آیینهای فراموش شده. این یعنی بودجه‌ای حداقل 200 میلیون دلاری، تقریباً برابر با بودجه فیلم‌های بزرگی مثل دنیای ژوراسیک. و هالیوود برای روم و یونان پول میذاره چون میدونه مخاطبها اونها رو میشناسن و ریسک کمتری داره. اما ایران چی؟ براشون یه سرزمین ناشناخته است و ناشناخته یعنی ریسک. هالیوود از ریسک متنفره، مخصوصاً وقتی بحث پول زیادی در میون باشه. چالش دوم سلطه روایت غربیه، شرق شناسی سینمایی. و ما مشکلمون فقط پول نیست، مشکل اصلی روایته. سینمای غربی تاریخ رو از زاویه فاتحان میگه. یونان و روم قهرمانان تمدن و دموکراسی. اما ایران یک دشمن متجاوز، مستبد و عجیب و غریب. به فیلم 300 نگاه کنید. خشایارشا یه هیولای نیمه برهنه است. ارتشش هم مجموعه‌ای از موجودات عجیب الخلقه. این همون شرق شناسی در سینماست. یعنی نگاهی که شرق رو غیر انسانی و وحشی نشون میده تا قهرمانی غربی ها بیشتر به نظر برسه. یا در فیلم الکساندر سقوط ایران مثل یک پیروزی باشکوه به تصویر کشیده میشه، در حالی که واقعاً یک تراژدی بزرگ بود. اینها فقط فیلم نیستن. اینها ماشین‌های بازنویسی تاریخن. چالش سومی که میتونیم اون رو هم بررسی کنیم غفلت داخلی و خودسانسوریه. اما همه تقصیرها گردن هالیوود نیست. باید به خودمون هم نگاه کنیم. توی ایران بارها پروژه هایی برای فیلم های کوروش یا داریوش شروع شدن ولی هیچ کدوم به پرده نرسیدن. چرا؟ بودجه کم، اختلاف نظرها و ترس از شکست تجاری. توی بازار سینمای ایران فیلم‌های تاریخی معمولاً مخاطب جذب نمی‌کنن مگر اینکه طنز باشن یا اجتماعی. نتیجتاً تاریخ باستانی ایران حتی برای خودمون هم مخفی مونده. این یک درد فرهنگیه. مثل این میمونه که یک خانواده ثروتمند آلبوم عکس‌های قدیمیش رو گم کرده باشه. و میرسیم به یکی از مهمترین چالش‌های پیش رومون، فقر منابع و روایت‌های یک طرفه. بخش بزرگی از تاریخمون رو دشمن‌هامون نوشتن. کتابخونه‌های تخت جمشید رو اسکندر میسوزونه. هرچی هم که باقی مونده بیشتر از نگاه یونانی هاست، مثل هرودوت که گاهی بیشتر داستان سرا بوده تا تاریخ نویس. وقتی منابع اصلیمون کمن و فیلم نام نویس های متخصص هم انگشت شمار، نتیجه چی میشه؟ یا روایت ها ناقص میشن یا تبدیل میشن به کلیشه های یونانی
و نتیجه این میشه که ما حتی برای گفتن داستان خودمون هم به زبان دیگران وابسته میشیم. و آخرین چالش بحث سیاسی و فرهنگیه. ساختن فیلمی درباره عظمت ایران باستان فقط یک پروژه فرهنگی نیست، یک بیانیه سیاسی هم هست. توی جهان نشون دادن ایران قدرتمند ممکنه برای بعضی از کشورها چالش آفرین باشه. توی خود ایران هم ممکنه نگرانی‌هایی درباره سازگاری با روایت‌های رسمی وجود داشته باشه. این حساسیت‌ها باعث میشه خیلی از پروژه‌ها حتی قبل از شروع دفن بشن. اما با وجود این همه چالش، چرا باید این داستان‌ها رو بگیم؟ چرا باید این فیلم‌ها ساخته بشن؟ چون ما گنجینه ای از داستان‌های نگفته داریم. چون اینها حماسه های واقعی هن، مثل قهرمان‌های فیلم‌های محبوبمون. کوروش کبیر پادشاهی که بابل رو بدون خونریزی فتح کرد، یهودیان رو آزاد کرد و اولین منشور حقوق بشر رو نوشت. داستانش مثل بریو هارت برای صلح. داریوش بزرگ مدیر و نابغه ای که امپراتوری رو با جاده شاهی و سیستم پستی به هم متصل کرد. داستانش داستان ساخت تمدنه. یا آرتمیس، اولین دریا سالار زن تاریخ که خشایارشا در وصف اون میگه مردانم زن شدن و زنم مرد دریایی شده، که داستانش شاید از گیم آف ترونز هم جذابتر باشه. و آریوبرزن، سرداری که با چند سرباز توی دروازه های پارس ایستاد و مقابل اسکندر مقاومت کرد. آریوبرزن لئونیداس تاریخ ماست، ولی هیچ کس داستانش رو نگفته. حالا یه لحظه با من توی این رویا همراه بشید. تصور کنید پرده سینما تاریک میشه، صدای طبل‌های جنگ بلند میشه و تصویر کوروش کبیر در حال ورود به بابل بدون خونریزی با منشور حقوق بشر در دست. این فقط یک صحنه نیست، باز تعریف یک تمدنه. یه لحظه تصور کنید که تماشاگر بین المللی برای اولین بار میفهمه قبل از اینکه روم و یونان حتی شکل بگیرن، ما تمدنی داشتیم که حقوق انسانها رو جدی میگرفت. این یعنی یک انقلاب فرهنگی. این یعنی احیای یک هویت فراموش شده. این فیلم ها فقط سرگرمی نیستن، تأثیر جهانی دارن. فراتر از یک فیلم، ابزار قدرتمند قدرت نرم و دیپلماسی فرهنگی هن. مثل فیلم وایکینگز که هویت اسکاندیناوی رو جهانی کرد، یا گلادیاتور که روم باستان رو دوباره زنده کرد. یه فیلم درباره ایران باستان میتونه تصویری که دهه‌ها غلط به ما دادن درست کنه. این یعنی به جهان بگیم داستان ما فراتر از فیلم 300. این فقط یک فیلم نیست، یک سرمایه گذاری روی هویت ملی و جایگاه فرهنگی ایران توی جهانه. تاریخ ایران پر از داستان‌هایی که میتونن سینمای جهان رو تسخیر کنن. اما سوال اینجاست، اولین فیلم بزرگ درباره تاریخ ایران باستان رو کی و کجا قراره بسازیم؟ حالا نوبت شماست. اگه قرار یک فیلم ساخته بشه، کدوم داستان رو اول باید بگیم؟ کوروش، داریوش، آرتمیس یا آریوبرزن؟ نظرتون رو توی کامنت ها بگید. بیایید این گفتگو رو شروع کنیم. اگر فکر میکنید وقت اینه که سکوت رو بشکنیم، این ویدیو رو به دوستانتون هدیه بدید. ما هزاران سال تاریخ داریم، اما هنوز حتی یک فیلم هم نداریم که اون رو فریاد بزنه. شاید اولین قدم همین باشه، همین گفتگو، همین اشتراک گذاری و همین ویدیو. شاید اولین فیلم بزرگ ایران باستان از همین جا شروع بشه. و خیلی ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.